وقتی که اون حقیقت ظهور میکنه یک فقیر در روی زمین پیدا نخواهد شد. قوانین کتاب و سنت که متروک موندن اونها همه را زنده خواهد کرد. دیگه شرب خمری وجود نخواهد داشت، دیگه زنای وجود نخواهد داشت، دیگه بشر تنفر داره از دروغ گفتن، دیگه بشر تنفر داره از غیبت کردن، دیگه بشر تنفر داره از تهمت زدن، دیگه بشر تنفر داره از ظلم کردن. جور و ظلمی دیگه در کار نیست. و عملت به السبل، همه راههای زمینی، راههای دریایی، راههای هوایی همه امن می شود، چون منشأ این ناامنی ها، ناراحتی ها و بی‌عدالتی ها وقتی که عدالت برقرار بشود، فطرت بشر فطرت عدالت است، دلیل نداره که ناامنی وجود داشته باشد. اون وقت نشون خواهد داد به شما که عدالت واقعی یعنی چه. نشون میدهد به شما که این همه جمع از اعلامیه حقوق بشر میدادن همش دروغ میگفتند، این همه دم از آزادی میزدن همش دروغ بود، این همه دم از صلح میزدن همش دروغ بود، همش نفاق بود، همش جو فروشی و گندم نمایی بود.